محمد اسحاق قطمر آگاه مسائل سیاسی اینجا با من حضور دارن. خیلی خوش آمدین مهمانان عزیز. آقای قطمر، بررسی شما از سفر آقای محب در این مقطع پاکستان چه است؟ فکر میکنین چه دستاوردی را به همراه خواهد داشت؟ تشکر. سلام خدمت شما، خدمت احمدی صاحب و خدمت تمام بیننده ها. سلام باشید. با اینطور فکر میکنم که مسیر صلح در افغانستان راه های مختلف موجود آورده. تلاش های خیلی زیاد، ابتکار مسکو و این یک مسیر تازه و جدیدی که دولت افغانستان با وجودی که در حاشیه تمام ازی روند قرار داشته میخواد که یک مسیر دیگر را باز بکنه و پاکستانی ها از این استفاده افزاری میکنن به این معنا تا ای که در قضایای افغانستان خودم مطرح بسازن و جانب با قوت از این پروسه به حساب بیان و دیگه ای که اینطور تصور شود که همکاری پاکستان در پروسه بسیار مهم است و به اصطلاح از آژاندا دور نمانند. با فکر میکنم در آینده بسیار نزدیک شاید یک کنفرانس دیگه باز هم در مسکو برگزار شود و آوازه هایی که شنیده بشه کنفرانس در قزاقستان و ازبکستان را برگزار بشه، بر علاوه کنفرانسی که در آینده در دوحه و یا هم در عربستان سعودی دایر خواهد شد. این مسیرهایی است که هر کدام از کشورهایی که شامل اما رقابت‌های منطقوی در قضیه افغانستان هستند میخوان که ابتکار بیشتر به دست از اینا باشه. ولی فکر میکنین که حکومت افغانستان بتونه حداقل مسیر را باز بکنه، مسیر سیومی را که شما گفتین؟ خب دولت افغانستان اینجا چون در حاشیه رانده شده از تمام این مذاکرات بخواه برای که توجه جهانیان و توجه کشورهای منطقه را و تغییر ذهنیت در داخل کشور به نفع خود میگردانه این مسیر باز میره. در حالی که خود از این حاشیه میخواد بکشه. بله یقینا. در حالی که آقای کرزی 21 بار سفر کرد به پاکستان نتیجه نداشت و همچنین خود آقای اشرف غنی هم سفرهای داشتن که اینا حتی در مرکز هدکوارتر به اصطلاح نظامیه پاکستان رفتن خلاف عرف دیپلماتیک، ولی با تمام تعهداتی که حکومت ملکی پاکستان اظهارات داشتن نتونسته پاکستان که عملا اقدام برای درست. آقای احمدی، دیدگاه شما چی است؟ واقعا در این سفر آقای محب به دنبال چی است؟ بالاخره چی میخواد بکنه؟ با سلام و عرض ادب خدمت شما مهمان برنامه، بینندگان محترم. سلامت باشید. هرچند از منظر عرف دیپلماتیک این رقم رفت آمدها یک امر معمول است، ولی با توجه به کشیدگی که در رابطه افغانستان و پاکستان وجود داره و با توجه به حاشیه رانده شدن دولت افغانستان در تمامی مذاکرات قبلی، چه مذاکرات آمریکا با طالبان چه مذاکرات مسکو، گرچند از جهت این تلاش ها در جهت دخیل ساختن دولت افغانستان است، ولی ما خوشبین نیستم به این که یقینا این سفرها بتونه یک نتیجه مثبت و مثمر داشته باشه. ولی دیدگاه شما هم است که میخواد در این سفر بالاخره خود از این زوا بکشه. قطعا یکی دولت افغانستان از هر فرصت و روزنه به ارتباط مذاکرات صلح کوشش میکنه به یک نحوی در حاشیه نمانه، دخیل باشه و حتی طرف اصلی مذاکره باشه. تاکید دولت افغانستان و هر دولتی شبیه دولت افغانستان و این حق دولت افغانستان هم هست، باید حق داد که در مذاکرات، در هر نوع مذاکرات، چه مذاکرات چند جانبه، چه مذاکرات که طرف آمریکا صورت میگیره، چه مذاکرات منطقی، دولت افغانستان باید به عنوان یک جزء دخیل در مذاکرات حضور داشته باشه. ولی تا هنوز تجربه ثابت ساخته تاکید طالبان، تاکید جوانب دخیل در امی بوده که دولت افغانستان به یک قسم به حاشیه بکشن، مذاکرات پشت پرده جریان پیدا بکنه و این باعث سوءظن دولت افغانستان میشه و از طرفی که دولت افغانستان احساس میکنه که ما در این مذاکرات حتما بازنده خواهد باشیم. اما حرف اساسی است که ما در مجموع به تمامی روندهای مذاکرات از یک طرف و اینکه افغانستان، دولت افغانستان به مرحله دیپلماسی فعال رسیده باشه، واقعا ذی دخل باشه، تعیین سرنوشت بکنه، حرف برای گفتن داشته باشه، من هنوزم خوشبینی خاص ندارم. گرچه می شود
تعبیر کرد که شاید این مذاکرات در یک مرحله که پیشرفت بکنه و تا اون مرحله که به آتش بس نزدیک شود، چون تا هنوز تمام حرف حدیث های صلح حول محور عزیز که آمریکا طالبان میخواد مستقیما تمام زدوبندها را به دور از چشم دولت افغانستان انجام بده و این چیزی که واقعا برای دولت افغانستان فوق العاده سوال برانگیزه و من فکر میکنم همین تقلاها بیشتر از آدرس دولت افغانستان به همین جهت صورت میگیره که در حاشیه نمونه. ولی فکر نمیکنین دولت افغانستان همین تقلاهایی را که شما میگین ایرا با یک نحوی اینها پسان شروع کردن؟ حال گفتگوهای صلح را ببینین حداقل 6 یا 7 بار خلیلزاد میره با طالبان مستقیم مذاکره میکنه، همین گونه بحث های دیگه مطرح میشه، حال حکومت افغانستان به دنبالی است که خودش از حاشیه بیرون بکنه. من فکر میکنم دولت افغانستان چی در دوره جناب کرزی و چی در دوره حکومت وحدت ملی مبنایش بری بوده که به عنوان اولین اجندای صلح از قضایا بیرون نمانه، در متن قضایا، در متن رویدادها و تحولات حضور داشته باشه. ولی مشکل اساسی در یک نقطه دیگه است. یکی دیپلماسی دولت افغانستان فوق العاده ضعیف بوده و همین دیپلماسی ضعیف باعث شده که روی دولت افغانستان در مذاکرات کسی حساب نکنه. و حالا نتیجه نمیته، اینها نمیتونن که من همین حالا مطمئن به نتیجه نیستم. یک نکته اساسی است که دولت افغانستان در میدان نبرد عملا جنگ را واگذار کرده با مخالفین و ابتکار عمل تا زمانی که به دست مخالفین باشه، مخالفین است که میگوید ما با کی مذاکره کنیم با کی مذاکره نکنیم. طالبان خود فعلا در میدان جنگ برنده احساس میکنه، تمامی مسائل دیپلماسی رو طالبان پیش میبره. ملا غنی برادر همین حالا خودش بالاتر از یک دستگاه دیپلماسی وزارت خارجه افغانستان با تمامی کشورهای اروپایی عربی گپ و سخن داره، ولی دولت افغانستان کاملا در حاشیه مانده. این حال در میدان جنگ چون دولت افغانستان عملا بازی را به نفع مخالفین واگذار کرده، برای همین اساس ما باورمندی جدی نداریم که همین حالا این قبیل اقدامات نتیجه مثمر داشته باشه. درست. شما گفتین که 21 بار آقای کرزی رفت به پاکستان و چندین بار هم آقای غنی حتی به پایگاه‌های نظامی ارتش پاکستان هم رفت، ولی نتیجه نداد. حالا پرسش من این است که چقدر دولت مردای حکومت افغانستان سر اصل مسئله با پاکستانی ها صحبت کرده؟ بالاخره چرا باید تلاش های اینها نتیجه نده؟ اصل گپ اینطور است که حرف آخر در پاکستان نظامی های پاکستان بذاره. شما از بعد به وجود آمدن حکومت های ملکی در پاکستان ببینین که آخر هر حکومت ملکی با تغییر نظامی پایان پیدا میکنه. شما دور نی بسیار نزدیک زمانی که آقای کرزی در کنفرانس لندن با زرداری ملاقات کرد روی باردر منیجمنت، اینا به توافق رسیدن و نظر به اون توافق قرار بود که در 2 سال مرحله در 3 مرحله در ظرف 2 سال تمام مسائل بین افغانستان و پاکستان حل شود و صلح امنیت برقرار شود. اما این کار از طرف پاکستان عملی نشد. به این معنا که نظامیایی که در عقب پرده در پاکستان حکومت میکنن اینا سر تصمیم حکومت ملکی خیلی سپاسگزار، حتما به شما برمیگردیم. درست. ادامه خط کابل را پس از میان برنامه کوتاه دنبال کنید. شرکت تجارتی اوپل ژاپن وارد کننده اجناس الکترونیکی از قبیل یخچال و فریزر با کمپرسور LG 30% کم مصرف با تکنولوژی از بین برنده بوی غذا، 5 سال وارنتی و سایزهای مختلف و همچنان کولرهای آبی، بخاریهای برقی و گازی، اشتوپ گازی، جارو برقی، ماشین کالاشویی خشکان و ساده. اوپل ژاپن، نام اعتماد. ګرانو پیرودونکو، اوس له موږ سره کولای شئ د سویفټ نړیوالې شبکې له لارې تر ټولو کم لګښت سره دغو هیوادونو ته امریکایي ډالر واستوئ: قزاقستان، چین، ازبکستان، ترکیه، جاپان، امریکا، انګلستان، جرمني، بلغاریا، آستریا، بوسنیا، سربیا، کاستاریکا، مونټینګ، د چک جمهوری، سوئیس، اوکراین، تاجکستان، مالدیو، قرغیزستان، بلاروس، آذربایجان، ارمنیا، لیتویا، لیتوانیا، استونیا، جورجیا، سویلی کوریا، ویتنام، منګولیا. افغان یونایتد بانک د افغانانو بانک.
دایی مبلین تیاره خراب است، سلف نمیزنه. قابل تشویش نیست، مبلین تایگر خواهد. مبلین تایگر بهترین انتخاب در همه فصول. با مبلین تایگر مقاب برید آسمان هستم. موترم در زمین سلف سوچ است، تیاریم در آسمان. مبلین تایگر. با ادامه برنامه خوش آمدین. آقای احمدی، دیدگاه آقای اتمری از دلیل از این که تلاش های حکومت افغانستان در حداقل در 18 سال گذشته نتیجه نداشته است که حرف اول و اخیر را در پاکستان نظامی های اونها میزنن. حالا موقف حکومت وحدت ملی هم تغییر کرده. شما سفرهای آقای غنی را ببینید، قسمی که آقای اتمر گفتن حتی با پایگاه نظامی رفت. و حالا هم آقای محب به دعوت رسمی نخست وزیر به دعوت رسمی رئیس ستاد ارتش میره به پاکستان. فکر میکنین که میتونه تغییر بیاره در موقف گیری پاکستانی ها؟ ببینید، یک نکته است که موقف دولت پاکستان در ارتباط با افغانستان چیست. و نکته از دوم است که این تحولات فعل و انفعالات و این رفت آمدها چقدر میتونه در تغییر وضعیت تاثیرگذار باشه. من فکر میکنم که نظر به تجربه قریبا 20 ساله 30 ساله‌ای که ما داریم، موضع دولت پاکستان در قبال افغانستان کاملا واضح روشن است. منافع استراتژیک پاکستان همین را ایجاب میکنه که از مخالفین حمایت کنه، جنگ و بی‌ثباتی در افغانستان امتداد داشته باشه، بی سر و سامانی، ناهماهنگی و حتی ضعف اداره در افغانستان، خصوصا در ارتباط با تعاملاتی که در قسمت هند وجود داره، آسیای میانه وجود داره. منافع استراتژیک پاکستان در افغانستان جز جنگ، ناامنی، تباهی و بربادی افغانستان چیزی نیست و این تا هنوز به نظر من تغییر نکرده. هیچ ضعف در کجا است؟ چرا تغییر نکرده؟ ما نتونستیم پاکستانی ها را وادار بکنیم که این حکومت قوی میتونه به نفع شما باشه یا اونها؟ سوال بسیار خوب است. همین که دولت پاکستان به ارتباط پیشبرد اجندای خود در افغانستان از یک گروهی به نام طالب استفاده کرده و استفاده میکنه. 20 سال جنگ، دربدری، تباهی، بربادی افغانستان به زور طالبا کمایی کرده و کمایی میکنه و همین حالا هم به هیچ عنوان حاضر نیست طالبان با دولت افغانستان مذاکره کنن، با آتش بستن بتن، ندای صلح طلبی و جرگه را گوش بتن. این نشانگر از است که واقعا در مواضع استراتژیک پاکستان کوچکترین تغییر وجود نیامده. منتها یک تفاوت وجود داره و است که دولت پاکستان به خاطر نشان دادن وجهه خوبتر و بهتر با توجه به سیاست ترامپ تغییر کرده، کمک‌های آمریکا کم شده، فشارهای جهانی بالای پاکستان زیاد شده و اینکه واقعا پاکستان به عنوان نقطه اساسی جنگ در افغانستان از تمام دنیا انگشت‌نما شده. دولت پاکستان کوشش میکنه از طریق مجالی دیپلماتیک ذهنیت به نفع خود تغییر بده که ما خواهان صلح در افغانستان هستیم. و حالا اینکه ارتش پاکستان دستگاه اساسی حمایت نظامی پاکستان پشت سر طالبان ایستاده است و به نظر من هیچ تغییر در وضعیت نیامده و این رفت آمدها چندان تغییر در وضعیت ایجاد نمیکنه و نکته اساسی در اونجاست که متاسفانه ما کوشش میکنیم که از مجرای دیپلماسی مسائل حل کنیم و حالا که پاکستان در میدان جنگ دست بالای دولت افغانستان داره و حتی آمریکا هم قسما در این راستا مرعوب و تحت تاثیر خود قرار داده و تا این معادله تغییر نکنه به نظر من سیاست پاکستان در افغانستان قابل پیش بینی نیست. آقای اتمر، فکر نمیکنین در کنار مواردی که شما و آقای احمدی اشاره کردن یک بحث کلان دیگه ضعف در سیاست ما است در این طرف؟ مثلا ما یک نمونه را اشاره میکنم. شما ببینین وقتی حکومت افغانستان مشخصا رئیس جمهور غنی هر بار میگه که سیاست ما است که ما پاکستان را به انزوا ببریم و پاکستان را میگه به انزوا هم بردیم. وقت طرف پاکستانی بشنوه که سیاست حکومت افغانستانی است که ما به انزوا بریم، چطور اونها بیان با حداقل با همین حکومت همکاری بکنن؟ ببینید پاکستانی ها بسیار دقیق سیاست میکنن در تمام موارد. آقای رئیس جمهور به نام کلیدور هوایی وقتی که راه زمینی را مسدود ساخته پاکستانی ها ایران گرفتن کلیدور هوایی را باز کردن و کلیدور هوایی را میبینین که از مدت 3-4 ماه پاکستانی ها بند کردن. بدیل بندر کراچی را سرمایه‌گذاری کردن توسط ایران و توسط هند، بندر چابهار. اما چابهاری که به قرار گزارش ها فقط یک بار محمولات تجارتی از چابهار صادر شده. راه لاجورد شما میبینین که آقای غنی سرزی بسیار سرمایه گذاری کرد و به اصطلاح
طور وانمود ساخت که یک راه تجارتی بین افغانستان و اروپا خواهد بود. این راه را ببینید که مشکلات خود داره، حتی برای دریورها با ویزا داده نمیشه. یعنی من فکر میکنم که پروژه هایی که دولت افغانستان با سرمایه گذاری های بسیار کلان او را آغاز کرد او نتیجه نداد. از طرف هم پاکستانی ها کلی چیزا را متوجه هستند، یعنی اونا افغان ها را تا او حد مجبور می سازه. حالا شما ببینید رفتن مثلا آقای محب به پاکستان ولو به نام دعوت صدر اعظم پاکستان یا رئیس ارتش پاکستان بوده باشه، یعنی باید اینا یک اندازه فشار وارد میکنن سر پاکستان که امی سفر ما روی کدام اجنده است و نظر به مو سابقه تاریخی که امی روابط داره، پاکستانی ها تا چی حده به تعهدات خود وفا کردن. این مسئله بسیار اساسی است که هیچ کدام از این تعهدات پاکستانی ها تا به امروز. بار اخیر حکومت وحدت ملی کار کرده در بخش تعقیب پروژه عمل. یقینا به این باور هستم که یکی خوب مسائل بسیار شخصی مطرح میشه. متاسفانه در نظام مشکلاتی که بین گفته‌های آقای محب و در مورد خلیزات وجود آمد و پروسه صلح امروز ابتکار عملش تقریبا به دست آقای خلیزات است از طریق دفتر قطر. اینجا اینا میخوان که روی جبران کنن و این شخصی ها میتونه مستقیم رابطه داشته باشه میان حکومت افغانستان و حکومت پاکستان؟ نه، این درست نیست. نه، شما گفتین شخصی گویی میکنه مقامات حکومتی. یقینا وقتی اینها میان بحث را شخصی مطرح میکنن، خودم میخوان در بین اذهان‌نامه در افغانستان مطرح بسازن و بدگویی به پاکستان. چقدر میتونه تاثیر بگذاره؟ این یکی از سیاست های نظام هاست در زمانی که اینا با یک مشکل داخلی مواجه میشن، حتی کشورهای بسیار بزرگی کار میکنن. اینا برای عطف توجه مردم به کار دست میزنن که مردم توجهش به دیگر طرف معطوف شود. امروز سرصداهایی که در نظام موجود است، به طور مثال حوادث اخیری که در رسانه ها برآمده و تغییرات و مسائل دیگه که در داخل ارگ مطرح میشه و این غوغای را در بین مردم و در بین رسانه ها موجود آورده، یک احتمال همی است که مثلا تلاش های آقای خلیزات، مسائل داخلی، انتخابات، تغییرات، مسائل داخل ارگ، این مسائل است که ذهنیت های تمام مردم افغانستان مسئول ساخته. حالی برای تغییر توجه مردم افغانستان یک بحث جدید است که اینا برن که پاکستانی ها با مذاکره آغاز کنن، ولی به نظر من پاکستانی ها در این مورد امتحان خود دادن. وقت بازایی میکنیم داریم، وقت کشی میکنیم. سپاسگزار. آقای احمدی، حکومت افغانستان فکر نمیکنین در رابطهش با پاکستان حساس نیست؟ مثلا اینجا کلگی با پاکستان به یک نحو طرف است. فرمانده امنیت قندار میاد یک بحث مطرح میکنه، وزیر دفاع میاد یک بحث دیگر مطرح میکنه، وزیر خارجه یک بحث دیگر مطرح میکنه در رابطه با پاکستان. فکر نمیکنم این بحث میتونه که یک تشنج را ایجاد بکنه میان حکومت افغانستان و پاکستان؟ حالا اگه در ارتش 100 نفر هم فارغ میشه، وزیر دفاع ما در صحبت‌هایش میگه که با فارغ شدن همین 100 نفر پاهای پاکستانی ها میلرزه. یک مشکل بسیار بنیادی است که نه تنها حالا از ابتدای ایجاد اداره موقت تا حالا ما در قسمت کل ارتباطات منطقه‌ای خود دچار مشکل بودیم با دنیا و خصوصا با پاکستان که نقش محوری در صلح و جنگ افغانستان داشته و همین برخوردهای متناقض، سیاست‌های ناهماهنگ و حتی رفتارهای فوق‌العاده زشت و زننده که خلاف عرف دیپلماتیک است باعث شده که ما همیشه از آدرس پاکستان ضربه بخوریم و پاکستان دست بالای ما داشته باشه، چه به لحاظ سیاسی، چه به لحاظ نظامی، چه به لحاظ اقتصادی. از هر جهت که نگاه کنین امروز او ضربه ای که پاکستان به افغانستان زده اگر قرار شود یک زمان صفحات تاریخ درج شود، واقعا چیزی است که نه تنها برای ما، برای دولت پاکستان، برای ما خود افغان ها هم مایه شرمساری است. چرا؟ چون ما کلید جنگ و صلح، کلید خوشبختی، سعادت، اقتصاد، مدیریت، اداره خود کلا به دست پاکستان دادیم و ما توقعی که داشتیم
حداقل در دوره حکومت وحدت ملی نظر به خامکاری که در دوره جناب کرزی صورت گرفت، با توجه که به رئیس به دولت جمهوری فعلی ما یک شخصیت به تمام معنا اکادمیک بود، توقع همی بود که حداقل در تامین مناسبات با یک کشور فوق العاده مقتدر و توانمند مثل پاکستان از یک تساهل و مدارا و ظرافت کار میگرفت که اوضاع را به نفع افغانستان تغییر خوبی میداد. شخصیت اکادمیک میگه پاکستان به انزوا مشکل اساسی است. مشکل اساسی ما است که امروز یک قماندانی یک ولایت ما در برابر دولت پاکستان با میفهمه که یک موضع‌گیری خلاف پاکستان چه تاوان‌های جبران ناپذیر بالای دولت افغانستان داشته و حال هم مشکل اساسی است. با توجه به این وضعیتی که فعلا در مسئله انتخابات وجود داره، اعتراض مخالفین به اینکه عمر حکومت وحدت ملی عملا تمام است، یک رسوایی هایی که در ارگ وجود داره، مسئله فساد، فحشا، ده ها مشکلی که وجود داره، چه بسا اینمی رفتن و ارتباطات یک نوع فرافکنی باشه به خاطر اینکه اذهان از مسائل داخلی ما بیرون بسازیم و متوجه ازی بسازیم که ما سر مسائل جنگ صلح کار میکنیم و حالا که دولت افغانستان هم ده ها مشکل بسیار بنیادی وجود داره. تا زمانی که این مشکلات جدی رو ما در داخل حل کرده نتونیم هیچ وقت رابطه ما با چرا؟ چون دولت پاکستان مترصد است که ما در کدام موقعیت قرار داریم. تا زمانی که دولت افغانستان در ضعف باشه به هیچ عنوان دولت پاکستان امتیاز نمیده. خیلی سپاسگزارم. شما خیلی فشرده آقای اتمر بگوین که پس از این حکومت چه سیاست را باید در پیش بگیره؟ به نظر من با مشکلی که اساسی داریم با دوستای استراتژیک خود داریم. شما شاهد از این بودین که پاکستانی ها در طی در طی 5 سال گذشته و چی در زمان آقای کرزی بارها هزارها راکت سر سرحدات ما، سر ولایات ما فایر کردن و هزاران هموطن ما را شهید و زخمی ساختن. باز از که ما پیمان امنیتی با امریکایی ها امضا کردیم و امریکایی ها دوست استراتژیک ماست، حداقل ما اینمی آجندا را سر میز امریکایی ها نتونستیم بگذاریم که ما از طرف پاکستانی ها با وجودی که قرارداد امنیتی با شما داریم ما روز آرام نداریم. بعد از این باید بگذاریم. هدف است که امریکا را به این متقاعد می ساختیم که اینا جلوی تجاوزات پاکستان را بگرفتن که نگرفتن. خیلی سپاسگزارم مهمانان عزیز از حضورتان در برنامه کنونی خط کابل و تشکر از همراهی شما همچنان تا بعد. خدا نگهدار.